بهتر از پیتزا، بمب ویتامین، دستورالعمل سالم و ارزان. مواد لازم: تخم مرغ 2 عدد. ابتدا تخم مرغامون رو کاملا هم میزنیم تا اثرات لختگی در بیاد. شیر 1.5 لیوان. آب 1.5 لیوان. شکر 1 قاشق. نمک 1 قاشق. مخمر 1 بسته و همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. آرد 3.5 لیوان. آرد رو هم میزنیم تا زمانی که موادمون کاملا یک دست بشه. به مدت 30 دقیقه استراحت میدیم. کدوی سبز 3 عدد. ابتدا و انتهای کدوی سبز رو برش میزنیم و بعد با پوستکن مقداری از پوستش رو میگیریم. کدوها رو از وسط نصف کرده و سپس کدو رو به قطعات کوچکتر برش میزنیم. نمک 1 قاشق چایخوری. کدوها رو با نمک مخلوط میکنیم. 1.5 لیوان آب اضافه میکنیم و اجازه میدیم به مدت 20 دقیقه استراحت کنه تا ترک‌های کدو از اون جدا بشه. فلفل دلمه قرمز 1 عدد. حبات داخل فلفل خالی میکنیم و بعد به قطعات کوچکتر برش میزنیم. ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب کردن کانال منو حمایت کنین و من انگیزه بیشتری بدین. بعد از اینکه فلفل دلمه‌ای ها رو کاملا خرد و نگینی کردیم به ظرف مورد نظر منتقل میکنیم. پیازچه 5 عدد. پیازچه هامون رو کاملا خرد میکنیم طوری که طعم و زیبایی اون حفظ بشه. سیب زمینی 1 عدد. سیب زمینی رو با رنده درشت رنده میکنیم. پیاز 1 عدد. پیاز رو میتونید رنده کنید یا خرد کنید، فرقی نداره. بعد از 30 دقیقه خمیرمون رو کمی هم میزنیم و سبزیجات خرد شده رو اضافه میکنیم. حالا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. زمانی که 20 دقیقه از کدوهامون گذشت کدوها رو خارج میکنیم و آبشون رو محکم میگیریم طوری که تلخی کدو گرفته بشه. کدوی آب گرفته شدهمون رو به موادمون اضافه میکنیم. پنیر پیتزا 120 گرم. همه موادمون رو برای آخرین بار با هم مخلوط میکنیم. روغن به مقدار کافی. پیمانه از خمینمون رو داخل تابه میریزیم و موادمون رو پهن میکنیم. اجازه میدیم با حرارت متوسط خمیرمون پخته بشه. بعد از اینکه به راحتی از سطح تابه جدا شد سمت دوم برمیگردونیم تا پخته بشه. واقعا بهتر از پیتزاست. غذای ما آماده است. نوش جان.
یک بمب ویتامینه که سرشار از سبزیجات خوشمزه است. میتونید به جای پیتزا وارد لیست غذاییتون کنید. حالا من یه تکه از این پیتزا سبزیجات خوشمزه‌مونو براتون برش میزنم که ببینید یه دستور غذای سالم و ارزان چه بافت داره دقیقاً. و هر آنچه من از خوشمزگی و طعم و عطر این غذا بگم کم گفتم. حتما این غذای خوشمزه رو یه بار امتحان کنید. مطمئنم که عاشقش میشین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. اگر سوالی دارید حتما بپرسید، من پاسختون رو خواهم داد. و از اینکه تماشا کردین این ویدیو رو متشکرم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.